انجیل مقدس یا عهد جدید خداوند و نجات دهنده ما عیسی مسیح که از زبان یونانی ترجمه شده است. ترجمه شریف. از مدت‌ها قبل احساس می‌شد که ترجمه جدیدی از انجیل مقدس به زبان فارسی مورد نیاز می‌باشد. زیرا ترجمه‌ای که فعلاً مورد استفاده قرار دارد در حدود یک قرن قبل انجام شده و شکی نیست که در این مدت در زبان فارسی تغییرات زیادی به عمل آمده است. ترجمه حاضر تحت نظارت انجمن کتاب مقدس انجام شده و برای انجام آن عده‌ای از صاحب نظران همکاری فرموده و از معتبرترین متون اصلی یونانی استفاده کردند. هدف از این ترجمه این است که پیام شیرین و حیات بخش انجیل به طرز جدید و روشنتری به علاقمندان برسد و همه بتوانند از برکات آسمانیان بهره‌مند گردند. برای ترجمه تورات و زبور و نوشته‌های انبیای قوم اسرائیل یا عهد عتیق به زبان فارسی جدید نیز طرح‌هایی وجود دارد و با کمک خداوند ظرف چند سال آینده عملی خواهد گردید. دعای ما این است که این ترجمه منشأ برکات و ثمرات مفید برای کلیه شنوندگان باشد. نامه دوم پولس رسول به قرنتیان، فصل اول. از طرف پولس که به اراده خدا رسول مسیح عیساست و از طرف برادر ما تیموتائوس به کلیسای خدا در شهر قرنتوس و تمام مقدسین مقیم یونان تقدیم می شود. پدر ما خدا و عیسی مسیح خداوند به شما فیض و آرامش عطا فرماید. سپاس بر خدا، پدر خداوند ما عیسی مسیح که پدری مهربان و منبع آسایش است. او ما را در تمام سختی‌ها و زحمت‌های ما آسودگی بخشید تا ما بتوانیم با استفاده از همان آسایشی که خدا به ما عطا فرمود کسانی را که به انواع سختی‌ها گرفتار هستند آسودگی بخشیم. همان گونه که ما در رنج‌های بسیار مسیح سهیم هستیم، به وسیله مسیح در آسایش فراوان او نیز شریک هستیم. اگر زحمات و سختی‌ها نصیب ما می‌شود، به خاطر آسودگی و نجات شماست. و اگر آسایش در انتظار ماست، این هم باید موجب آسودگی خاطر شما باشد. یعنی وقتی شما هم مثل ما متحمل رنج و زحمت می‌شوید، پرحوصله و با تحمل باشید. امید ما به شما هرگز متزلزل نمی شود، زیرا می دانیم چنان که در رنجهای ما سهیم هستید، در آسایش ما نیز سهمی خواهید داشت. ما نمی خواهیم از زحماتی که در استان آسیا برای ما پیش آمد بیخبر باشید. بارهایی که به دوش ما گذاشته شد آنقدر گران و سنگین بود که امید خود را به زندگی از دست دادیم. احساس می کردیم که حکم اعدام ما صادر شده بود. چنین اتفاقی افتاد تا به خدایی که مردگان را زنده می کند متکی باشیم، نه به خودمان. خدا ما را از خطر مرگ بسیار وحشتناکی رهانید و امید ما باز هم به اوست که بار دیگر ما را رهایی بخشد. شما نیز باید با دعاهایتان ما را یاری کنید تا وقتی عده بسیاری برکاتی را که خدا به ما داده است ببینند، آنگاه عده بیشتری به خاطر ما خدا را سپاس خواهند گفت. افتخار ما این است و وجدان ما نیز گواه است که در مناسبات خود با مردم این جهان و مخصوصاً با شما با خلوص نیت و بی‌ریایی خدایی رفتار کرده ایم. ما به فیض خدا متکی بودیم، نه به فلسفه دنیوی. در آنچه نوشتیم مقصود ما همان است که شما می‌خوانید و می‌فهمید و امیدواریم شما همانطوری که ما را تا حدی می‌شناسید این چیزها را نیز کاملاً بفهمید تا سرانجام در روز عیسی خداوند چنان که ما به شما افتخار می‌کنیم شما نیز به ما افتخار کنید.
با چنین اطمینانی بود که تصمیم گرفتم قبل از همه از شما دیدن کنم تا برکاتی مضاعف به شما برسانم. یعنی می‌خواستم هم در وقت رفتن به مقدونیه و هم در مراجعت از آنجا از شما دیدن کنم و در بازگشت با کمک شما راه یهودیه را در پیش بگیرم. آیا این تصمیم من نشان می‌دهد که دچار تردید شدم؟ آیا من هم در نقشه‌های خود مثل افراد این جهان به اقتضای زمان بلی یا خیر می‌گویم؟ همانطور که سخنان خدا قابل اعتماد است، گفتار ما نیز به شما دو پهلو نمی باشد. زیرا پسر خدا عیسی مسیح که من و سیلوانوس و تیموتاووس او را به شما اعلام کردیم هرگز دو دل نبود، بلکه بلی او همیشه بلی بوده است. زیرا هر قدر که وعده های خدا زیاد باشند، همه آنها به طور مثبت در مسیح انجام می شوند و به این جهت وقتی خدا را ستایش می کنیم به وسیله مسیح آمین می گوییم. خدا ما و شما را در اتحاد با مسیح استوار نموده و مأموریت مقدسی به ما داده است و خدا مهر مالکیت خود را بر ما گذاشت و روح القدس را به عنوان ضامن همه برکات آینده در دلهای ما نهاد. به جان خود سوگند می‌خورم و خدا را بر این شاهد می‌گیرم که من از آمدن به قرنتوس به این دلیل خودداری کردم که مبادا مزاحم شما شوم. مقصود این نیست که حاکم بر ایمان شما باشم، خیر، بلکه ما همکاران واقعی شما هستیم تا شما به خوشی حقیقی مایل شوید، زیرا شما در ایمان پایدار هستید.